دوستای گرامی سلام، بازم خوش آمدین به یک ویدیوی جدید ما. امیدوار هستم که جور و صحتمند باشین. امروز میخوایم طرز تهیه یک شیرینی رو براتون یاد بدم که شیرینی از ناریال جور میشه. برای جور کردن از این شیرینی ما ضرورت داریم به شیر سخت که ما از قوطی کشیدیم و داخل کاسه انداختیم، یک گیلاس ناریال، یک گیلاس هم شیر خشک و به خاطر دیزاینش پسته. اجاق روشن میکنیم، دیگه بالاش میگذاریم، ناریال مندازیم، ناریال در دیگ مندازیم، ناریال کم سرخ میکنیم، بسیار کم که نسوزه. یک دو دورش میدیم، اجاق رو میکنیم. حالا شیر میندازیم، شیر خشک با هم مخلوطش میکنیم. حالا شیر سخت میندازیم، شیر بالاش میریزیم، با هم مخلوطش میکنیم. اگر دیدیم که شیر ما کم است، میتونیم که کم شیر دیگه هم اضافه کنیم، مثل که خمیر میکنیم، باید به اون مقدار سخت شود. قسمی که میبینین مواد ما با هم مخلوط شد و آماده است. حالا میریم پسر یک چند تا پوست میکنیم. حالا شیرینی رو لوله میکنیم و اگر دیدین که شیرینی لوله نمیشه، میتونین که اگر دستتون چسبید میتونین کم از روغن استفاده کنیم. مگر قسمی که میبینین از ما نمیچسبه، درست است، چرا که تمام موادش یک برابر بود. و این شکل تمام مواد ما را لوله میکنیم. شیرینی آماده شد، حالا پسته را روش میکنیم. میتونین پسته را بکنین، میتونین بادام. پسته را چیدیم، حالا یک ظرف میاریم و شیرینی ها رو میگذاریم. ظرف ما را آماده کردیم، حالا شیرینی ها رو در ناریال میزنیم و در ظرف میگذاریم. شیرینی رو داخل ظرف چیندیم، حالا میخوایم یک گلاس چای بانیم.
آماده شد. لطفاً دوستا چینل ما را لایک سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بیشتر و خوبتر ما را ببینین. تشکر از اینکه با ما بودین. خداحافظ.